سلام ها و دودهای گرم شما بینندگان عزیز تلویزیون برابری و گفتگوی سیاسی هفته با ابراهیم آوخ هستیم. من نگاهی میکنیم به تهاجم اسرائیل علیه لبنان و فلسطین، زمینها و عوارض و پیامدهای این جنگ و تهاجم وحشیانه به مردمان لبنان و فلسطین. آینده خاورمیانه چگونه خواهد شد؟ جمهوری اسلامی چه نقشی در این نبرد خونین و نابرابر، در این ویرانسازی های بزرگ و جنگ های فرقی در منطقه ما داره؟ موضع ایالات متحده و غرب در این میان چگونه است؟ اینها مسائلی است که خصوصا در روزهای اجلاس سازمان ملل متحد، مجمع عمومی این سازمان، و سخنرانی ها و گفتگوهای میان سران کشورهای مختلف جهان، این مسئله جنگ در خاورمیانه همچنان به عنوان یک معضل بزرگ باقی است. گفتگوها تمرکز ویژه‌ای روی مسئله جنگ و عوارض و گسترش و تشدید این جنگ داره. مسائل رو با ابراهیم آوخ در میان می‌ذارم. درود بر تو ابراهیم عزیزم. درود بر شما علی جان و درود میفرستم به بینندگان گرامی. حملات چند روزه اسرائیل و تشدید تهاجم این کشور به لبنان کشته های بسیار بسیار فراوانی رو در مقابل چشمه های مردم قرار داده. ویرانی های بزرگ، حداقل در 1600 نقطه بمباران های بسیار سنگین صورت گرفته. ده ها هزار نفر از خانه و کاشانهشون آواره شدن و حزب الله در چند عملیات بسیار هدفمند بسیاری از نیروهای اصلی، کادرهای میانه و رهبری نظامی خودش رو از دست داده. عملیاتی که با یک تروریسم سازمانی یافته و از پیش آماده شده ای از طریق وسایل غیر نظامی و استفاده از آن فرماندهان و اعضای حزب الله رو ترور کرد و پس از آن بمباران‌های نقشمند اسرائیلی اصلی‌ترین رهبران نظامی این سازمان رو کشت و اینک همچنان جنگ در ابعاد بسیار بسیار گستردش ادامه داره. این در زمینه بیش از 11 ماه ویرانی، جنگ و آوارگی و گرسنگی و تشنگی دادن به مردمان غزه است. شهری و منطقه‌ای که با 2.5 میلیون جمعیت در مقابل چشمان مردمان جهان دود شد، نابود شد و مردمان آن آواره و کشته و مجروح شدند. ده ها هزار کشته و صدها هزار زخمی و آواره. پیامدهای جنگ در غزه و تهاجم اسرائیلی به این منطقه است. مجازات عمومی مردمان فلسطین تنها به آنجا ختم نشد. کرانه باختری همچنان زیر تهاجم شهرک نشین‌های فاشیست و جنایتکار همراه با ارتش اسرائیل. بسیاری از خانه‌ها و روستاها تخلیه شده و نکبت به گونه دیگری در حال اجراست. اینک اسرائیل تهاجم رو با در لبنان پی گرفته و این جنگ چند روزه با حمایت مستقیم ایالات متحده آمریکا و همه غرب روبروست. سکوت جهان عرب، سکوت کشورهای دیگر علارغم نقنوق‌ها و انتقادها و حتی تصمیمات در مجمع عمومی روی کاغذ مانده و آن چیز که بر روی زمین هست بمب‌ها و موشک‌ها و گلوله‌هایی است که جان‌های عزیزی رو می‌گیره. کودکان و زنان قربانیان از این جنگ‌ها و آینده‌ای که از مردم لبنان ستانده میشه. در واقع در حالی که مجمع عمومی سازمان ملل سرانش جمعن و بایدن صراحتا ایران و گروه های نیابتیش رو مورد حمله قرار داد و گفت اونا عامل ناامنی در منطقه و سکوت کرد در مقابل فجایعی که در حال
انجام هست در لبنان و فلسطین، ارزیابیتون از این مجمع عمومی و موضع این و تأثیراتش بر روی اقدامات اسرائیل چه هست؟ وقتی که بایدن چنین موضعی میگیره، قطعا در حمایت کامل و قطعی از اسرائیل هست و اسرائیل با پشتگرمی آمریکا دست به همچون جنایاتی در لبنان میزنه و در هر کجای دیگه از جمله غزه. مسئله اینجاست که اگر فردا شعله جنگ از لبنان به جاهای دیگه کشیده شد، باز هم همین حمایت و همین پشتیبانی هست که در واقع دلگرمی میده به اونا. سازمان ملل الان نشست داره، درست در زمانی که اسرائیل حمله گسترده رو علیه لبنان آغاز کرده و از قبل از این نشست شروع کرده یک سلسله کارهایی که حالا بعدا میتونیم روش صحبت بکنیم. مجمع عمومی سازمان ملل هیچ تصمیمی اجرایی که بخواد اسرائیل انجام بده نمیتونه بگیره و نگرفته در طول تاریخ. اسرائیل هیچ قاعده و قانونی، هیچ به اصطلاح قواعد بین المللی قبول نداره. در تمام طول تاریخ اسرائیل از 1948 تا به امروز بیشترین قطعنامه علیه اسرائیل به خاطر تجاوزات پی در پیش صادر شده، ولی هرگز اسرائیل اجرا نکرده. نه تنها قطعنامه سازمان ملل، احکام دادگاه‌های بین المللی همینطور. گفتم مسئله حقوق بشر فلان اینا اصلا برای اون در رابطه با به اصطلاح حیات خودش معنی و مفهومی نداره. و مسئله حمله به لبنانش هم امروز نیست. امروز اگر حماس رو بهانه میگم، ببخشید، حزب الله رو بهانه کرده، در گذشته های دور مسئله حمله به بیروت، در سال به اصطلاح حمله به خود صبرا و شتیلا و و، از روز اولی که اسرائیل تشکیل شده به دلایل خاصی لبنان همیشه مورد تعرض اسرائیل قرار داشته. یکی از دلایل مهمش این که جمع عظیمی از مردم فلسطین که آوارشتن اونا نزدیکترین جایی که میتونستن بیان اسرائیل بود و اردن و در اسرائیل ساکن شدن. این مسئله یک کابوس هست برای اسرائیل. امروز حماس بهانه کرده. حماس هر ماهیتی داشته باشه، عرض کردم هیچ تروری، هیچ به اصطلاح گروگانگیری، هیچ کدوم این جنایاتی که اسرائیل داره انجام میده در لبنان و پیش از لبنان در غزه توجیه نمی کنه. اسرائیل اما با یه هدف خیلی به قول معروف چیزی در رابطه با خودش که میخواد اجرا بکنه. چند تا نکته گذاشته بر اساس صحبتهای خود نتانیاهو. گفته که ما میخواییم و همچنین وزیر دفاعش که ما میخواییم منطقه شمال اسرائیل و منطقه امن بکنیم و 60,000 آواره اسرائیلی که رفتن تو شهرهای دیگه تو هتل ها و اینا زندگی میکنن برگردونیم به اونجا. یکی از چیزاش اینه و در این رابطه مسئله حمله به حزب الله و مسئله جنوب لبنان مطرح میکنه. هدف دیگری هم که الان از این جنگ داره به دلیل وضعیت ویژه‌ای که دارن یک دست کردن حاکمیت اسرائیل و عملا اینطوری شد. بخش وسیعی از همون مردمی که اعتراض میکردن الان پشت این حاکمیت اومدن به دلیل تبلیغات گسترده و وسیعی که از قبل انجام داده بود اسرائیل و تو یک سال گذشته همواره این مسئله تاکید کرده بود که ما در اونجا باید به اصطلاح بجنگیم، الان اومدن پشتش. یعنی اسرائیل الان با یک پشتوانه و با یک همبستگی در اون حاکمیت مسئله لبنان رو شروع کرده. این دوره الان، خب شما از جنگ در واقع لبنان گفتید، این جنگ لبنان خب ما می‌بینیم چند مرحله داشت. یعنی بعد از 8 اکتبر ما می‌بینیم خب در حمایت از به اصطلاح غزه یک سری راکت پراکنی‌ها و یک سری ترورهای اسرائیلی
در مجلس در مقابل هم انجام میشد، ولی یک باره بعد از 11 ماه ما شاهد یک عملیات بسیار بسیار عجیب، یک تروریسم سازمان یافته ای بودیم که همه رو به یاد داعش انداخت. داعشی که بدون هیچ در واقع انتخابی یک باره می اومد یک جایی رو بم مینداخت، بم میذاشت. ولی اینجا یه دفعه ما میبینیم وسایل ارتباطی، تلفن و کامپیوتر و پیامگیرها و همه اینها عوامل انفجار میشن. یعنی معلومه که یک سازماندهی بسیار بسیار گسترده در فروش این در واقع وسایل انفجاری در اونجا صورت گرفته و همه رو هدف گرفته. هرچند به اصطلاح اصلی ترین چیزش این بوده که حزب الله رو بزنه، ولی طبعا بسیارانی تو این دوره هم کشته شدن و هم یک چیز روانی وحشتناکی در میان مردم لبنان و حتی مردمان خاورمیانه ایجاد شده که این چیزهایی که آیفون ها و تلفن ها و موبایل ها و این کامپیوترهایی که میخرن نه فقط به اصطلاح حرفاشون رو گوش کنن، بلکه به عنوان یک مواد انفجاری در واقع و کشنده ازش بتونن استفاده کنن. اینه. و خب میبینیم ضربه بسیار وحشتناکی به بدنه و کادرهای اصلی حزب الله هم وارد شد. بسیاری از اصلی ترین فرماندهان حزب الله تو این جنگ یک باره در این جنگ 2-3 روزه تا الان کشته شدن و بیش از 1600 نقطه به قول خود ارتش اسرائیل بمباران شده. ارزیابیتون از این جنگ چیه؟ چرا شما به صبرا و شتیلا اشاره کردید و کشتارهایی که در واقع شارون انجام داد در اونجا 1982 و بعد سالهای متمادی ما شاهد کشتارهای بزرگ فلسطینیان آواره در لبنان بودیم. الان دیگه خب فلسطینی ها رو بهانه نمی کنه، حزب الله بهانه بسیار مهمتری است برای اسرائیل که همین اقدامات جنایتکارانه رو که از پیدایشش تا کنون داشته در ابعاد بسیار وحشتناکتر و مخربتری پیش ببره. ارزیابی تو از این جنگ اسرائیل و این تهاجم اسرائیل علی لبنان چه است؟ به نظرتون چه چیزی به وجود خواهد آمد؟ حالا به نظرم مسئله اسرائیل تنها حزب الله نیست، البته حزب الله هست، ولی کاری که اسرائیل داره انجام میده نابودی و تلاشی تمام به اصطلاح لبنان هست. مسئله تلاشی لبنان واقعا مطرحه و چیزی که اسرائیل، سرمایه گذاری که اسرائیل کرده با توجه به اختلافات قومی، قبیله‌ای، حزبی در درون به اصطلاح سیستم حکومتی لبنان و در وضعیتی که الان لبنان داره، روی این سرمایه گذاری کرده که با اختلاف انداختن در درون لبنان، چون تهاجم قبلی اسرائیل به هر حال مردم لبنان رو متحد کرد و با اتحادشون اسرائیل رو شکست داد، اسرائیل رو به عقب نشینی وادار کردن. این واقعیت رو همیشه حد نظر داشته باشیم. ولی الان با توجه به وضعیت بحرانی سیاسی، اقتصادی، اجتماعی در درون لبنان سرمایه گذاری کرده روی اختلاف قومیت ها که شاید بتونه از این طریق جنگ رو به نفع خودش تغییر بده. عرض کردم اسرائیل مسئلهش تنها حزب الله نیست. اسرائیل، اشاره کردید شما، در رابطه با حزب الله جنگشو از خیلی قبل شروع کرده و این جنگ رو داره ادامه میده. جنگ مسئله این بود که تا کنون همواره میگفتن جنگ تمام و کمال عیار، تمام عیار، که همیشه یعنی جنگ گسترده، جنگ سراسری. از بعد از 28 اکتبر این طرف همواره درگیری بوده، اسرائیل میزده، حزب الله هم میزده، ولی این جنگی که امروز شروع کرده تهاجم سراسری است. یه مسئله این نیست که به اصطلاح برای گسترش جنگ مطرح بشه، الان جنگ گسترش پیدا کرده. وقتی که همین دیروز به قول خود اسرائیل 800 نقطه به اصطلاح بمبارون میکنه، بیش از 500 نفر میکشه و این بمباران در شمال و شرق و جنوب همه جای لبنان هست و حتی در بیروت، این نشون میده که جنگ تمام عیاری در واقع وجود داره.
و این جنگ حمله که دیروز کرد، کشتاری که دیروز کرد، از سال 1990 پایان جنگ داخلی لبنان تا به امروز بی سابقه بوده. جنگ سال 2016 که حدود یک ماه خورده طول کشید، 33 روز فکر میکنم، دو برابر این همش کشته داد. یعنی در یک روز، یعنی نشون میده که قصد بسیار ویرانی سراسری داشته و درست همون شیوه غزه را داره پیش میبره. اما نکته‌ای که اشاره کردی در رابطه با جنگ کثیف الکترونیکی که اسرائیل را انداخته، اولا اسرائیل یه سازمان جاسوسی بسیار قوی داره. این سازمان جاسوسی قوی اسرائیل هست که در خیلی از کشورهای عربی عملکرد داشته، در خود فلسطینی عملکرد داشته، در حزب الله هم 100% عملکرد داره. بی خود نیست که ما شاهد کشته شدن به قول شما اکثر فرماندهان درجه یک حزب الله هستیم. اسرائیل گفتم قدرت نفوذش کم نبوده. شما توجه بفرمایید، الی کوهن یکی از جاسوسان اسرائیل تو سوریه تا معاونت، تا مشاوری وزارت دفاع پیش رفت. طرحهایی که اون داد از جمله این که باید در مثلا مقره های اصلی به اصطلاح نظامی جولان درختکاری بکنیم، در واقع ردی بود که به اسرائیل داد و در جنگ 67 اسرائیل تونست پیروز بشه. یا داماد صدام تونست بخره. معمولا هم میدونی که اسرائیل وقتی که هر جا جاسوس یکی نفر که نیست که یه شبکه جاسوسی را میزن، تو عراق همین کار کردن. بسیار داماد جمال عبدالناصر اشرف مروان که در جنگ یوم کیپور به اصطلاح مشاور خود چیز بود، سادات بود، محمد دهلان توی فلسطین که تا رئیس اطلاعات فلسطین بود، اینا خریدن و بعد هم که عرفات کشتن از طریق عوامل همین کشتن. در همه جا تو خاورمیانه این نفوذ داره. تو جمهوری اسلامی هم که دیگه از هرمن شمس نفوذ اسرائیل، اون خانم اسرائیلی بنا کاترین پرز شکدم، جاسوس اسرائیل که به قول خودش با 100 تا از مقامات جمهوری اسلامی رابطه جنسی داشت و اطلاعات کسب میکرد، اینا از مهارت‌های اسرائیله. و در درون حزب الله هم میخوام به اینه چه برسم که یه به اصطلاح چشم‌اندازی باشه که در درون حزب الله هم قطعا همچون نفوذایی داره و این که میزنه به اصطلاح مسئولین و رهبران نظامی و تک تک اونا را میکشه، این از قبلا هم البته سابقه به اصطلاح جنگای الکترونیکی داشته و بعضی از رهبران خود حماس و از طریق همین تلفن‌های دستی کشته شده. اما این موضوع اخیر که اشاره کردی واقعا وحشتناکه. ترس عمومی الان در لبنان و در خاورمیانه در همه جا را انداخته. مردم لبنان الان جرأت استفاده از تلفن دستیشون ندارن. اسرائیل اما همین هم از طریق نفوذی هاش تونست این کار رو بکنه. چیکار کرد؟ به این صورت که از مدتی قبل از اینکه همون موقعی که به اصطلاح بعضی از فرماندهان با ماشین تو ماشین بودن میزد یا تو خونه میزد یا مثلا اینا، شایعه وسیعی پخش کرد که تلفن های دستی، موبایل ها از طریق به اصطلاح پهباد قابل ردگیری و چیز هست. این شایعه خیلی قوی کرد و از طریق عواملی که داشت طبعا تو حزب الله هم مسئله ولوله ایجاد کرد و اینا تمایل پیدا کردن که با پیجرها کار بکنن. یه سری پیجرهای قدیمی داشتن، یه عدهشون داشتن، یه عدهشون هم میخواستن از این موبایل ها عوض بکنن. در نتیجه اسرائیل میاد یک شرکت سازنده این که با قراردادی که با تایوان میبنده، شرکت سازنده رو در به اصطلاح به نام گولد آپولو در مجارستان میزنه.
امتیازش از اونجا میگیره، امتیاز به اصطلاح آرمی، و شروع میکنه این دستگاه زدن. یک شرکت دیگه، این دستگاه دستگاه اسرائیلیه، سازمان اطلاعات اسرائیل، به اصطلاح امان سازمان نظامیش و شیمبت سازمان اطلاعات داخلیش، این دوتا با هم همکاری میکنن، اونجا این شرکت رو تأسیس میکنن، اونجا این رو تولید میکنن. بعد یک شرکت به اصطلاح مجاریه به اصطلاح واسط اینا میاره میفروشه. تمام اینا جاسازی شده وارد لبنان میشه و از باز هم اینجا قطعا باید گفت که نفوذی هایی در اینجا وجود داشته که عامل خرید این از طریق اون شد. یعنی اینطوری که نیست که، یعنی به هر حال با یک کتابه اسرائیل میدونه که شبکش داره چی کار میکنه اینا، و این کار رو انجام دادن. مسئله که این الان اتفاق افتاده مسئله حزب الله نیست، که ترور از هر طریقی به هر شکلی از طرف هر جریانی باشه محکومه. این ترور جمعی است، ترور عمومی است، کودکان کشته شدن. مسئله این نبود که مثلا فرض کن فلان فرمانده زده باشن، کودکان کوچه خیابان، مردم کوچه خیابان. پیامد این میان با اون پیام هایی که میفرستن، پیام های صوتی که میفرستن، دیگه به قول معروف تکمیل میکنن این ترور به اصطلاح الکترونیکیشونو. خب توی همچون وضعیتی زمینه به اصطلاح روحی و زمینه به اصطلاح ضربات جسمانی وارد میکنن، بلافاصله پشتش حمله آغاز میکنه. این حمله که اسرائیل آغاز کرد تو لبنان، قصدش عرض کردم فقط حزب الله نیست، فقط مسلمان ها نیستن، در دره بقا تنها شیعیان نیستن اونجا که بگه تخلیه بکنید، مسیحی های زیادی در دره بقا بود هستن، اونها هم زیر ضرب و زیر بمباران، اونها هم تهدید شدن که بعد از این منطقه خارج بشین. از جنوب مردم لبنان مردم خارج میشن میخوان بیان، از دره بقا خارج میشن میخوان بیان بیروت. درست در همین مقطع میاد مرتب دیوارهای صوتی رو روی بیروت میشکنه، از طرف دیگه بمباران میکنه حومه بیروت رو تحت عنوان اینکه به اصطلاح مقر حزب الله. در ساختمان هایی که اینو بمباران کرد تنها این نبود که یک نقطه فقط زده باشه، نقطه زن تحت عنوان نقطه زنی، زهیه که به اصطلاح بمبارون میکنه توده عظیم مردم فقیر و بیچاره اونجا زندگی میکنن. بخشی از همین مردمی که در جنوب راهی بیروت شدن در همون حول و حوش زندگی میکنن. اینا در واقع با چه چیزی قابل توجیه است؟ اینا مسئله زدن فقط حزب الله و دور کردن حزب الله از مرز اسرائیل هست. وقتی که میان به ترتوس به شمال لبنان حمله میکنن که ربطی داره به مرز اسرائیل، هر جا را تحت عنوان اینکه مقر اوناست، پایگاه اوناست، هر خانه ای رو اینطور نمیدونم توجه کردی حتما، نتانیاهو در اومده توی صحبت‌های رسمی خودش به تمام مردم داره اعلام میکنه که حزب الله در سالن پذیرایی شما موشک مستقر کرده، در گاراژ هاتون راکت مستقر کرده. یعنی چی؟ یعنی هیچ خانه ای در لبنان در امان نیست، پیشاپیش محکوم کرده اسرائیل، یعنی اون خونه را، اون مردم را، به کشتار، به کشتار دست جمعی. به هر حال کاری که اسرائیل داره انجام میده، کشوندن منطقه به آشوب، و گفتم بعض وقتا آدم فکر میکنه که مثل مجددن اون تئوری از نیل تا فرات که صهیونیست‌های اولیه بن گوریون و امثال هم داشتن، در کابینه موجود اسرائیل در واقع مثل که اجراز برنامه شده و دارن ادامه میدن گام به گام.
توی این در واقع جنگی که از شما به روشنی گفتید، حرفای نتانیاهو رو گفتید که در واقع گفت که هیچ جا در امان نیست، به مسیحی ها فقط به حزب و خانواده های مسلمان شیعه یا حزب الله نگفت، که همه مردم لبنان اینگونه است، باید تخلیه کنن. فقط هم به قول شما جنوب لبنان نیست، بلکه خود بیروت و دره بقا شمال 1600 نقطه رو بمباران های وحشتناک کردن و موشک پرانی دارن میکنن و حداقل 400 نفر دیروز کشته شدن، 50 تا کودک توش هست و اینگونه است که حتی توی مناطق مسیحی شهر بیروت اونجا رو هم بمباران کردن به عنوانی که مراکز در واقع رهبری حزب الله است. مهم نیست، مهم مجازات عمومی مردم لبنان هست، همونجور که این مجازات عمومی در باره مردم غزه به خاطر حماس صورت گرفت، این بار در یه ابعاد بسیار وحشتناکی که دیگه خود چیزم نیست، یعنی دیگه مردم جهان مثل این که عادت باید بکنن به اینکه اسرائیل آدم میکشه دیگه، اسرائیل باید از خودش دفاع کنه، تمام غربم میره پشتش. یعنی حتی اون قرقرهای اولیه که در ارتباط با حمله به هما در واقع به غزه بود، اینجا هم دیگه شنیده نمیشه. امروز رسما آقای بایدن گفت که از چیز ایران و گروه های نیابتیش در واقع عامل اخلال و تشنج در خاورمیانه، در حالی که جلوی چشمان همه مردم جهان روشن و واضح هست که این اسرائیله که میخواد جنگ رو گسترش بده. خیلی ها این رو از یک وحشت جمهوری اسلامی رو گفتن، دیروز پزشکیان دست و بالش رو گم کرده بود، حتی یک بار گفت که اگه اسرائیل از سر آشه بذاره ما میذاریم زمین، یا اینکه در واقع ما خواهان جنگ نیستیم و اونا میخوان تله برای جمهوری اسلامی بذارن. معلوم هست که انقدر اوضاع وحشتناکی، از همه خطوط قرمز گذشتن. اسماعیل هنیه رو توی تهران کشتن، دانشمندان هسته‌ای و مسئولین هسته‌ای رژیم رو کشتن، سفیر ایران در لبنان رو کور کردن و زخمیش کردن، توی سفارت جمهوری اسلامی توی دمشق زدن، همه جا در حال تحریک رژیم ایرانن و رژیم ایران الان فهمیده که وقتی حزب الله در این ابعاد در واقع زیر نفوذ و کنترل جاسوسان و تکنولوژی اسرائیلیه، ایران که دیگه باید با جمهوری اسلامی با این موقعیتی که داره یک چیز بسیار وحشتناکتری باشه، خصوصا نه فقط در درون حاکمیت اسلامی این جاسوس ها و این جریانات وجود داره که به خاطر پول همه کاری میکنن، توی اپوزیسیون راست ایران هم مثل ایران اینترنشنال و نمایندگان و خود رضا پهلوی، اونا هم طرفدار یک تهاجم خشن جنایتکارانه اسرائیلی علیه مردم ایران، برای به اصطلاح علیه جمهوری اسلامی هن. یعنی شما میبینید که در یک مجموعه بسیار متناقضی جنگی گیر کردید. ابعاد این چجوریه؟ چطور مثلا ارزیابیتون مثلا غزه مثلا چه هست؟ نزدیک به یک سال میگذره، این همه نابود کردن، پاک میکنن، باز بر میخیزه، مقاومت به گونه دیگری در میاد. توی کرانه باختری اصلا دولت به اصطلاح فلسطینی اصلا وجود نداره دیگه، حتی مثل یک کلانتری یا یک شهرداری معمولی هم نمیتونه عمل کنه و اونها نه فقط فرماندهان فتح رو زدن، بلکه خیلی ها رو 7-8 هزار نفر رو دستگیر کردن و خونه ها و روستاها و اینها رو نابود میکنن و تصرف میکنن رسما، همش هم علیه همین چیزایی که توی مجمع عمومی علیهش به اصطلاح براش به اصطلاح بیانیه صادر شده، قطعنامه صادر شده و همه چیز در واقع در زیر یک
پوشش دفاعی و امنیتی بسیار گسترده آمریکایی، بریتانیایی، ناتویی داره در حال اجراست. چون مثلا خیلی هم میگفتن حتی مذاکرات آتش بس طولانی که در قطر و در قاهره انجام شد همش پوششی بود برای اینکه این جنگ با همین شدت با همین حدت ادامه پیدا بکنه و بتونن دیگه به اصطلاح در یک راه حل دراز مدتی از طریق نابودسازی ها در واقع سامان بدن. ارزیابیتون از این قضیه چه هست؟ اتفاقا به درستی گفتیم که این مذاکرات آتش بس در مورد غزه که الان در مورد لبنان هم به همون صورت داره تکرار میشه یه بازی سیاسی بود. یعنی آمریکا اگر میخواست آتش بس صورت بگیره یک روزه میتونه این کار رو بکنه. از این طرف مسئله آتش بس مطرح میکنه، از طرف میلیاردها اسلحه صادر میکنه. اینا چیزی که به اصطلاح دیگه به قول معروف دستشون رو شده و تشت از بام افتاده. مسئله اینجاست که در رابطه با لبنان یه چند تا چیز اشاره کردید. یکی این که فرماندهان اصلیشون رو خیلی از فرماندهان اصلی زده شدن، ولی واقعیت قضیه این که لبنان یک سازمان مثل حماس نیست، قابل مقایسه با حماس نیست. قدرت حماس چندین برابر قدرت حزب الله چندین برابر حماس هست و حماس یک به اصطلاح سازماندهی گسترده نظامی داره، نیروی نظامی گسترده‌ای داره. اگر رهبران درجه یکش زده میشن، هرچند ممکنه به اصطلاح حتما هم اینطوریه در کوتاه مدت تأثیر سو میذاره، ولی به هر حال رده های بعدی میان جایگزین میشن. تجربه داره، سالهاست رزمیده توی سوریه و میدونه به اصطلاح چجور ضعیف میشه، ولی به نظرم باز هم در حال بازسازی هست. و یه نکته دیگه هم که عرض کنم، حزب الله در جنوب لبنان اینطوری نیست که راحت هم بتونن از بینش ببرن. معذرت میخوام، حزب الله نه تنها نفوذ توده‌ای در جنوب لبنان داره و در خیلی جاهای لبنان، بلکه همون شبکه هایی که حماس در غزه ایجاد کرده بود زیر اون به اصطلاح چیزای شن، تونل هایی که زیر اونا ایجاد کرده بود، حزب الله تو این سالها توی کوه ها و صخره ها در زیر اونها ایجاد کرده. یعنی میتونه بیشتر مقاومت کنه، میتونه به اصطلاح شکل حرکتش، و مطمئنم من، یعنی قاطعانه میتونم بگم که همینطور که در اونجا حتی در غزه به چیز خودش نرسید، اینجا قطعا با این خواستهایی که داره نرسه. اما یک ویرانه عظیمی به نام لبنان به جا خواهد گذاشت. در یک سال گذشته در غزه چیکار کرده؟ بس از بقولشون از یک سال، الان 97% ساکنان غزه وضعیت غذایی بحرانی دارن، در وضعیت غذایی در ناامنی در واقع به سر میبرن. حدود 90,000 تن باد منفجر ریخته هنوز که هنوز باز هم داره ادامه میده. و الان تو سازمان ملل همین داستان و همون صحبت های همیشگی دارن انجام میدن. تنها مردم مترقی جهان، تنها نیروهای آزادی خواه جهان هستن که اونم با اومدن تو خیابون ها زور به اصطلاح چیز نه، سعی میکنن که با اومدن تو خیابون ها شاید فشاری بذارن دولت هاشون که بتونن باری از دوش مردم فلسطین یا مردم اخیراً هم لبنان بردارن. و اینو هم میبینیم که دولت ها چه معامله بایشون میکنن. بردن نام فلسطین، بردن پرچم فلسطین در خیلی جاها در تظاهرات ممنوعه، جلوش میگیرن، پلیس بهشون حمله میکنه. اینها گفتم تنها نیروهای هستن که میتونن پیش ببرن، ولی با این حال اسبا نمی‌نشینن. این نیروهای مترقی آزادی خواه، نیروهایی که طرفدار صلح و آزادی و برابری هستن، هرگز این ستمها را، این کشتارها را اینا به قول معروف نمیپذیرن و راهی برون رفتی جز همبستگی ملت‌ها، جز همبستگی مردم ترقی خواه اسرائیل
و مردم مترقی فلسطین، جناهایی که طرفدار صلح هستن، جناهایی که طرفدار دوستی هستن، طرفدار جناهایی که میخوان این دو ملت در کنار هم یا با هم زندگی بکنن و بدون این هم هیچ آرامشی نه در اسرائیل و نه در هیچ کجای منطقه وجود نخواهد آمد. یعنی این زخم کوری که زخم عمیقی که الان بیش از 70 چند سال در خاورمیانه هست، بدون همبستگی مردم خاورمیانه به ویژه مردم اسرائیل و فلسطین به حساب تمام شدنی نیست. اون چیزی هم که مردم آزاد جهان دنبالش هستن و میخوان همین همبستگی انسانی بین ملت ها و ملیت هاست. حقیقت چی بخوای، خب این به لحاظ چیز من اینو به عنوان یک مثل یک در واقع درخواست همیشگی میبینیمش، اما آن چیزی که در واقعیت امر جریان داره امکان گسترش و تشدید این جنگ در کل منطقه است و مسئله ای که تا حد زیادی خاورمیانه رو در کلیت خودش به در یک فاجعه فرو میبره. بی سبب هم نیست که حتی اینجا دولت نه فقط ترکیه احساس نگرانی میکنه و خواهان اینه که کشورهای غربی یک کارهایی برای این قضیه بکنن و مأموریت حفاظت از صلح رو به عهده بگیرن، بلکه در این حال به اصطلاح خواهان یه راه حل های بین المللی برای قضیه است و میبینیم حتی مثلا دولت عربستان در یک سکوت کامل فرو رفته و خواهان فقط خیشتنداری طرفین شده و دولت ایرانی که افتاده وسط و اینجا اونها هم همین خیشتنداری رو میخوان بکنن، خواهان خیشتنداری هم به زبان دیگری. آیا فکر نمی کنین این جنگ به سوریه و ایران هم کشیده بشه؟ به سوریه چرا؟ فکر میکنم وضعیت میگونه هست، چون ارتباط تنگاتنگی که بین مردم لبنان و مردم سوریه هست از یک طرف، از طرف دیگه خود حزب الله در جریان به اصطلاح جنگ داخلی سوریه علیه اسد رفت و در اون جبهه قرار گرفت، ولی ممکنه احتمال قوی وضعیتی به وجود بیاد که اسد هم بخواد حمایت بکنه از حزب الله و جنگ به اونجا کشیده بشه. این چون دیدیم دیگه عملا هم به نوعی جنگ در سوریه کشته شده، همین بمباران های پی در پی، همین زدن فرودگاه ها، همین زدن به اصطلاح مراکز یا ترور های به اصطلاح هواپیما دیگه، در واقع پیپادی و هواپیما اینو در درون دمشق و سایر شهرها انجام میده، نشون میده اصلا پای سوریه به نوعی در جریانه. منتها گسترده تر از این هم احتمالش هست. در رابطه با ایران، ایران الان مدت های مدیدی است، به ویژه پس از اومدن همین این حکومت پزشکیان با دست پس میکشه با پا پیش میکشه، یعنی الان دارن این کارو میکنن. همین تو سازمان ملل در از این طرف میاد میگه که ما صلح میخوایم، فلان میکنیم، بمان میکنیم، از اون طرف دیگه جناهای خود حکومت، خود حاکمیت پیوندشون با حزب الله رو تاکید میکنن و ادامه میدن. ولی اینکه جنگ کشیده بشه به داخل ایران، نه، من فکر نمی کنم چیزی بشه. ولی مواردی که قبلا هم اتفاق افتاده ممکنه به شکل‌های گوناگون زدن مواضع، زدن به اصطلاح این پایگاه، اون پایگاه، این مرکز اتمی ایران یا اون مرکز اتمی، اینها امکان پذیر هست، اون مراکز صنعتی، یعنی حملات پراکنده اینطوری احتمالش کم نیست. اما چون ایران به هر حال مجموعه‌ای هست که امکان حمله بهش به این سادگی نیست و اونا هم فکر نمی‌کنه همچون ریسکی بکنن که بخوان وارد ایران بشن. آمریکا اشاره کردی، بازم با هم پیمانی که به اصطلاح با ترکیه داره،
این مسئله ورود این مسئله به ترکیه شد نخواد، یعنی که ترکیه دچار همچون مشکلی بشه آمریکا به نظر من هرگز اجازه نخواهد داد. چرا؟ چون ارتباط بین ترکیه و اسرائیل هم مثل سوریه نیست، مثل ایران نیست. عرض کردم ترکیه از یک طرف شعار میده، از یک طرف معامله تجاری خودش رو با اون پیش میبره. عضو ناتو هم هست، ناتویی که در منطقه حامی اصلی اسرائیل هست. نیروهای ناتو در منطقه جز مثلا حمایت از اسرائیل الان کار دیگه نمی کنن. ناوگان هایی که وارد شدن و ناوگان های جدیدی که دارن وارد می کنن به خاطر حمایت از این هم. یه بحران منطقه، و بحران منطقه کی به وجود میاره و در کجاست این بحران؟ آیا این برای جلوگیری از اسرائیل یا برای باز کردن دست اسرائیل برای حمله بیشتر به لبنان و غزه و و شاید هم بعدن سوریه یا هر جای دیگه؟ به هر حال متاسفانه در وضعیتی هست که مجموعه ارتجاع جهانی منطقه خاورمیانه را همراه با ارتجاع منطقه، ارتجاع منطقه تنها حکومت‌های ارتجاعی نیستن، ارتجاع اسلامی هم هست در تمامی ابعادش، منطقه را به آشوب کشندن و خرابی و ویرانی و کشتن مردمان چیز دیگه آدم واقعا پیامد این قضیه نیست. هیچ چشم‌اندازی نیست که بگیم حالا بعد از این جنگ ممکنه تحول خوبی ایجاد بشه. من بعید میدونم، یعنی همچین چیزی چشم‌اندازی نیست. چشمانداز فقط ویرانی شهرها و کشورهای منطقه است. ممنون و سپاس از شما ابراهیم آوخ عزیز و شما بینندگان عزیز برنامه گفتگوی سیاسی هفته که به تصویرهای مشترک ما از خاورمیانه، از لبنان و غزه گوش دادید. تصویرهایی که رنجهای فراوان مردمان این منطقه رو در مقابل چشمان ما میاره و ضرورت مبارزه برای صلح، برای آزادی، برای رهایی از ارتجاع و جنگ امپریالیستی رو در عنوان وظیفه‌ای در مقابل ما، وظیفه‌ای که از تنها از طریق همبستگی‌های بزرگ میتونه ممکن باشه. آن چیزی که مدام ابراهیم آوخ و همه مبارزان آزادی و برابری همواره طرح کردن. براتون شادی و سلامتی و برای منطقه ما صلح و آزادی آرزو می‌کنم.